هی چه خبر؟ اسم من هست کیودیپ. رفقا توی این ویدیو میخوام دروغای ناسا رو بهتون بگم. دروغایی که انقدر تکرار کردن که دیگه براتون طبیعی شده. بمن تو دکتر ناسایی درسته؟ آره. میخوام اینجا قشنگ بیارینم بهت. تو کیود نمیکشی. این ویدیو ذهنتون رو دگرگون میکنه. همه اینایی که میخوام بهتون بگم با مدرک. خیلی از دانشمندا اینا رو تایید کرد، ولی ناسا و ایلومیناتی ها اجازه نمیدن که اینا رو مردم بفهمن. من توی یوتیوب میخوام همه اینا رو بهتون بگم. کاری که ناسا و شرکت‌های دیگه با زمین کردن اینجوری بوده. نقشه واقعی زمین رو به صورت کروی درآوردن. نگاه کنید نمای بیرونی ایستگاه فضایی بین‌المللی اینا تو فضا نیست، بلکه درون آبه. تو آب دارن فیلم برداری میکنن. میدونستین توی آب قدرت جاذبه خیلی کمتر از توی خشکیه؟ شما فکر کنید روی زمین ایستادید، یه وسیله از رو دستتون میفته زمین. حالا فکر کنید روی آب وایسادید. در کدوم حالت سرعت رسیدن جسم به زمین کمتره؟ میدونین چرا فضانوردان ناسا همیشه معلقن؟ میدونین چرا سرعت حرکتشون خیلی کمه؟ چون همیشه توی آبن. بیشتر عکسای ناسا توی استخرهای آب با خلوص زیاد گرفته میشه. همینه که توی اکثر عکس‌ها و فیلماشون همیشه معلقن. یکی از دلایلی هم که سفر به فضا رد میشه فشار جی میتونه باشه. بهترین خلبانای جنگنده با سرعت 1500 کیلومتر و فشار جی 9 بیهوش میشن. واقعا ببینید چطور ممکنه با سرعت 15000 کیلومتر کسی سوار موشک شه و تا بتونه از مدار زمین خارج شه و بدنش هم تو این فشار سنگین متلاشی نشه؟ چطور ممکنه؟ اینا میگن همش دروغ و فتوشاپه، یعنی ادیت شده است. ببینید چقدر تر و تمیز در میاد. خیلی واقعا برشون راحته که اینا رو توی استودیو تولید کنن. ببینید تر و تمیز مثل همین توی فیلم ها. حالا اینا هم الان یه قضیه داره، اینا رو بهتون میگم. الان بچه‌ها از این تصویر چی میفهمید؟ ببینید دقت کنید به اون موشه. میگن نماد میکی موسه. موش میکی موس یعنی فریب، یعنی اینکه شما رو میخوایم فریب بدیم و تحقیر کنیم. حالا یه تصویر دیگه رو ببینید. جوشش نفت از داخل آب. نفت به طور طبیعی میگن درون زمین تولید میشه. این یه منبع تجدیدپذیره که هرگز تمام نمیشه. به زودی همه مردم دنیا این واقعیت رو میفهمن که نفت از فسیل دایناسور ساخته نمیشه. بچه این ویدیوها رو ببینید، اینا رو خود ناسا به مردم نشون داده. ببینید اون توپه رو وقتی میگیره، نمیدونم لیمو توپ چیه، با دقت نگاه کنید، انگار از دستش یهو رد میشه. چند وقت پیش ناسا یه عکس فضایی از شب‌های زیبای استرالیا به اشتراک گذاشت. جالبی عکس ناسا اینه که منطقه‌ای که ناسا ازش عکس گرفته اصلا منطقه مسکونی نبود که بخواد چراغی توش روشن بشه. بعد سوتی وحشتناک دیگه ای که بعدش داد این بود که گفت اون روشنایی‌ها متعلق به آتش سوزی جنگل‌های استرالیا و ربطی به چراغ‌های شهری نداره. حالا جالب‌تر این که جایی که دوچار آتش سوزی شده بود کلاً بیابونه. این نقشه بیابان‌های استرالیا است. الان من یه سرچ میزنم بهتون نشون میدم. ببینید بزرگترین بیابان ماسه‌ای استرالیا. طبق عکس ناسا این بیابان ماسه‌ای کلا آتش گرفته بود. بچه‌ها بیاید حقیقت رو بپذیریم. شاید اصلا حرف اون طرفی که گفته بود خورشید پشتش به ماست هم درسته. کسی رو تحقیر نکنید. کوه‌ها ستون زمینه. کوه نباشه زمینه. بچه اینایی که من دارم میگم و یه جا خوندم، نه ردش میکنم نه تایید. الان این تو کامنت ها بگین کیودیپ تو هم جنس خیلی خوبی زدی. اینا رو دانشمنده گفتن، دانشمندایی که ناسا رو قبول ندارن و به نظرم واقعیت هم هست. بچه نگاه کنید این فیلم توسط بالون های هیلیومی گرفته شده. به قسمت های سطح زمین و ساختار تشکیل ابرها دقت کنید، کاملا واقعیه.
هیچ انحنایی وجود نداره. حالا این تصاویر رو مقایسه کنید با تصاویر فتوشاپ شده و تدوین شده ناسا. طبق محاسبات ناسا در هر 2 کیلومتر باید شاهد 20 سانتی متر انحنا باشیم. حالا الان بعضیا میگن پیودیپای کروی بودن یا تخت بودن زمین چه فرقی میکنه؟ یا اینکه چرا باید دروغ بگن در مورد مدل آفرینش؟ این سوال خودم هم بود. گفتن به خاطر اینکه شما فکر کنید از تکامل کرم و ماهی و میمون به وجود اومدید و در سنگ گرد و چرخان بدون دلیل در فضا معلقین و به دور خودتون میچرخید. این که بگم خدایی وجود نداره، هیچ آفریدگاری نیستش که شما رو خلق کرده باشه. اینجا رو نگاه کنید. اگه فاصله خورشید 150 میلیون کیلومتر بود تا زمین، نباید اون انعکاس نور روی قسمتی از ابر رو مشاهده می‌کردید. یکی از سمی‌ترین عکسای تاریخ اینه. مجتمع سازمان ملل متحد سال 1947. دقت کنید. نقشه زمین تخت رو زدن به دیوار قبل اینکه شروع کنن به دروغ گفتن در مورد ماهیت زمین. راست کش عوضی. و من داری الان جر میخوری؟ فوش نده. اینا همش حقیقته. من یه دکتر ناسام. میدونی من چه خاک کسته ایم تو تکنولوژی؟ تو همش میگی من دکتر ناسام. تو رو هم دارم فریب میدن دیوس. زار. حالا میریم بعدی، دروغ بعدی ناسا. بچه‌ها نگاه کنید نمونه عکسایی که ناسا از مریخ تو سایت خودش گذاشته. پر از سوتی و آبروریزیه. تو آکیوت نمیکشی. با من ببند دیگه دهن تو. ببین مرتی که جنده زشته. تو چی میگی بابا؟ احمق بیشور. نگاه کنید اون چیه دقیقاً؟ یوفوه. اینو مریخ نورد ناسا با استفاده از دوربین جلوی خودش این تصویر رو به ثبت رسونده. یه تونه چند سال پیش، سال فکر کنم رسیده، ناسا یه اسباب بازی فرستاد مریخ. چه هیجانی داشتن ملت. الان یه مدتیه هیچ خبری از این طراحی سه‌بعدی ناسا نیست. حالا چرا؟ بعد از اینکه مشخص شد عکسایی که این مریخ نورد ناسا از مریخ ارسال کرده عکسای زمین بوده. تو کشور کانادا و مراکش و لیبی به ثبت رسیده. دیگه کلا ناپدید شدن الان. این عکس رو ببینید. این عکس مریخ نورد متعلق به کشور بلغارستان بوده. اینقدر بد کار کردن که لس آنجلس تایمز روی اون عکس زوم کرده یه موش زنده توش پیدا کرده. الان بعضیا میگن هدفشون اصلا چی هست که میگن زمین گرده یا مثلا فلان چیزه، ما رفتیم این ور اون ور. یعنی اینقدر سخته که فکر کنیم چرا همه اینا رو به ما دروغ گفتن؟ چون از نادانی و احمق بودن ما میخوان سالانه میلیاردها دلار بودجه رو برای ماموریت فضایی که وجود نداره به جیب بزنن. چون نمیخوان شما بفهمید که جهان هستی برای شما آفریده شده. چون فقط با نادان بودن مردمه که میشه ازشون بردگی کشید. چون تو آنتارکتیکا منابع ارزشمندی از انرژیای نامحدود وجود داره که خالق جهان برای شما قرار داده تا برای آب و برق و گاز و سایر انرژی‌ها و حتی خوراکی پول نپردازی و بردگی نکنی و هزاران دلیل دیگه که نمیشه تو این ویدیو گفت. وقتی ناسا یه سوتی وحشتناک میده، ببینید با دقت نگاه کنید. این فیلم توی فضا ضبط شده. نگاه، اگه تو فضا جاذبه وجود نداره چرا اون برگه افتاد پایین؟ چرا نرفت بالا؟ چرا؟ تو آکیوت نمیکشی. حالا بچه‌ها یه دروغ دیگه نگاه کنید اینو. کی زودتر رفته روی ما که داره از لحظه فرود فیلم میگیره؟ نگاه کنید شبیه قابلمه میمونه. این انگار لحظه فرود لونا 17 بود. نگاه کنید روی جسم خیلی سخت مثل سنگ فرود میاد، هیچ جا اصلا خاک بلند نمیشه. ولی ماه ناسا همه جاش پر از خاکه. این لونا 17 رو حتما سرچ بزنید تو اینترنت. این یه کشور دیگه پرت کرده بود تو سفینه مثلا به ما. نگاه کنید چیزی که هست، چیزی که رسانه به شما نشون میده. این یه میم بود. دروغ بعدی، سیاره اورانوس تو سال 1781 کشف شد، اما قطب جنوب در سال 1820 کشف شده. کاشف سیاره اورانوس تجهیزات علمی داشته. کاشف قطب جنوب یک کشتی تفریحی ساده، اصلا هم مشکوک نیست. حالا اینجا تلسکوپ غول‌پیکر در لندن که میتوان درونش نیویورک را تماشا کرد. چجوری میشه مگه زمین نمیگن گرده؟ چجوری میشه از اونجا
نیویورک رو تماشا کرد. چطور میشه؟ تو آیکیوت نمیکشه بچه این یه میمه دیگه. گفتن که زمین بزرگتر از اون چیزیه که بشه انحنار رو دید. دوباره خودشون اینایی که زمین گرد و خیلی بهش اعتقاد دارن میگن که کشتی‌ها زیر انحنای زمین ناپدید میشن. بالاخره تکلیفتون رو با خودتون مشخص کنید. تکلیفتون با خودتون چیه؟ بچه‌ها نگاه کنید، دوربین معمولی خیلی رفته بالا. حالا دوربین فیش آی لنز رو بهتون الان نگاه کنید. دوربین فیش آی لنز همه چیزو با انحنا نشون میده. سوتی بعدی ناسا. نگاه کنید تصاویر لو رفته از داخل ساختمان ناسا. ببینید نشون میده که در حال ضبط پروژه های جاذبه صفر برای لایف های ایستگاه فضاییه. حالا ببینید چی در میاد الان. ببین حالا شد این همونه دیگه نمیتونیم بگیم نه اون نیستش که خودشه. خب دکتر ناسا بگو ببینیم هنوزم میخوای برای ناسا کار کنی یا نه؟ من بچه ناسا. به سر این دلغک ناسا توجه کنید یه بار دیگه. الان توپو زدی مثلا بچه اینجا رو غیب شدن نخودچی کیشمیشای کامپیوتری باگی داشته. As far as a cake, there hasn't been a cake since I've been up here. زوم کنید نگاه کنید. We certainly have some desserts and we have رفت دهنت الان. با دقت تر نگاه کنید. غیب شد یهو. بچه امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. بازم میگم من نه رد میکنم نه تایید میکنم، میسپارم دست خودتون. اینا چیزاییه که دانشمندا و مردم خودشون فهمیدن اومدن تو اینترنت به اشتراک گذاشتن. منم جمعش کردم اومدم توی قالب ویدیو گفتم اینا رو برای شما هم به اشتراک بذارم تا متحول بشیم. اگه ببینم این ویدیو رو دوست داشتید پارت بعدی هم براتون میذارم. لایک و کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. عاشقتونم. بهمن دکتر ناسا بنال بینیم. تو آیکیوت نمیکشه. بهمن تو کلا حرف خودتو میزنی. مسعود تو قبول داری؟ من توی آمریکام. خوبی؟ مسعود تو باغ هستی الان؟ اصلا من نمیدونم شما راجع به چی داری صحبت میکنی. خاک بر سرت پدر سگلی پدر مادر. دوستتون دارم. تا ویدیو بعدی میبینمتون. فعلا پیس.